در کشور هند بیش از 3000 خدا وجود داره. کشور عجایبه. بیش از 3000 خدا و معبود پرستش میشه. ولی خدایا من در زندگیم فقط تو رو دارم. به چپ و راستم نمیچرخم. من انتخابمو کردم. هر 4 معنی ربو باید زیر نظر بیارید. وقتی خدایی غیر از خدا در زندگی ما مطرح میشه دچار لغزش میشیم، دچار انحراف میشیم، دچار فلاکت و بدبختی و بی‌اعتباری میشیم، بی‌حیثیتی میشیم. مواظب 2 چیزتون باشید. یکی مواظب قلبتون، یکی مواظب فکرتون. این 2 تا منحرف نشه. خداوند وقتی به انسان فکر داده گفته خودت مسیر تو انتخاب کن. من بر مبنای انتخاب تو با تو تعامل میکنم. هر چی رو انتخاب کردید تعامل بر همون مبناست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبارک الذی بیده الملک. داره قدرت نمایی میکنه. ملک دستشه، فرمان روایی دستشه. و هو علی کل شیء قدیر. بر همه چیز قادره. الذی خلق الموت والحیات. چرا مرگو پیش کرد؟ چون اونهایی که میخوان از حیاتشون لذت ببرن باید فکر مرگ باشه، اگر نه لذت از حیات نیست. الذی خلق الموت والحیات. اگر میخوای حیات داشته باشی در دنیا و آخرت و حتی در برزخ باید مرگ رو فراموش نکنی. الله خالق مرگ و زندگی است. اما اگر مرگ رو فراموش کردید مرگ واقعی تو چه رقم میخوره. این درخت خرما رو میبینید در قرآن به اسم شجره مبارکه ارشاد شده. بعضی انسان ها رو باید بکنید درخت جاشون بکنید، مفید نیستن. وقتی مفید نبودید باید جمع بشید، باید جا درخت بکنید. باور بکنید بعضی درخت‌ها از خیلی از انسان‌ها مفیدترن. درخت‌کاری بکنید حالا که انسان‌ها نمیخوان مفید باشن، نمیخوان توبه بکنن، نمیخوان جایگاه عبودیت و بندگی خودشونو بهش اعتراف بکنن. باید درخت داشت. مادر بزرگم میگفت شب زیر درخت نخوابید که جن داره. نه جنی هست نه جن. میدونی چرا همچی حرفی میزدن؟ به خاطر که شب درخت یک برگ سبزی داره، یک کارخانه سبزی تو برگ درخته. اونایی که زیست شناسی میکنن میدونن شب اکسید کربن رو میمکه، گاز سمی که من تو بیرون میدیم در طول شب تبدیل به اکسیژن میکنه. اول صبح هوای صاف و پاک و بیالایش رو پخش میکنه. این یکی از کارهای مفیدشه. ولی اونی که سیگار دود میکنه، پای منقل میشینه، هوا رو آلودی میکنه، فاضلابش تو کوچه میریزه، کدوم یکی مفیدتره؟ صدای ضبط صوت آلودگی صوتی رو ایجاد میکنه. اگر عروسی داره تا نماز صبح میزنه. باندهای مورتالبو ایتالیایی بزرگ گذاشته که منطقه رو داره میلرزه. از آن صبح میگه دست از شرابخوری و عیاشی و خوانندگیش نمیکشه. زن و مردم مست و سکرانن دارن میرفتن. بزرگتران سکوت را یاد کردن. باور بکنید درخت دارن. این یکی از فواید درخته. دومین فایدهش
اینه که فضای سبزه، چشم نوازه و دل نوازه. ابن القیم در طب نبوی میگه که نگاه کردن به 4 چیز سبب روشنی چشم انسان میشه. یکی نگاه کردن به خانه خدا، کعبه معظمه، چشمت داره بیرون بزرگ میشه، چشم داخل نمیره اینطوری تنگ بشه. میخوای این چشمت از پاسه در بیاد چه؟ کعبه رو ببین. دوم نگاه به خط مصحف، کلام رب العالمین چشم تاریک نمیکنه، چشم دل رو روشن میکنه. سوم نگاه به مناظر زیبای طبیعت. مگر الله لطیف نیست؟ کسی که ظرافتکاری بلده. چرا اینا جلو من گذاشتید؟ خداوند رنگ طبیعت و سبز و آبی انتخاب کرده. بالا آبیه، آب آبیه، معظم طبیعت سبزیه. یکیش همون تبدیل هواست، دوم فضای سبزی که چشم روشن میکنه. شما وقتی به یک زباله‌دونی نگاه میکنید کم کم چشمت تنگ میشه، اینطوری اونقدر تنگ میشه نمیخوای با قرص چشمت اونو ببینی. زباله‌دونی یعنی کسی که اینطوری نگاه میکنه، مگه چمن سبزیه، مگه گل جلوش که چشم باز میکنه. و سرمه کردن چرک چشم پاک میکنه. البته یکی از فواید اشک در چشم هم همینه، پاک کردن چشم. و یکی از فوایدش صیقل دادن دله. بعضی قطره ها نه تنها کارش چشم پاک کردنه، بلکه دل پاک کردن از گناهه. صیقل میده، اشک از چشم میشه که اما اینجا چه؟ صیقل داده میشه. سومین فایده درخت سایه. چهارمین فایده درخت ثمر. دیگه روزمون با رطب افطار نمی‌کنیم. بسم الله اللهم لك صمت و علی رزقك افطرت. پنجمین فایده فضای سبز، بوی مطلوب، انواع گل‌ها. سبحان الله. برید با وقتی تو جنگل طبیعت خدا رو ببینید، دیگه سبحان الخالق ما اعظمک یا لطیف. الله لطیفه. جلوه های هنری در قرآن، کتاب نوشتن. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أكثر عملا. همه حفاظ میگن شیخ اشتباه خوند آیه. لیبلوکم ایکم اکثر عملا. چون که شیخ سکوت کردید یعنی شیخ اشتباه نمیکنه. لیبلوکم اکثر عملا چیه؟ احسن عملا. در اسلام اکثر العمل مطرح نیست، احسن العمل مطرحه. اگر شب تا صبح نماز بخونید، نماز طبق سنت نباشه، ذکر بکنید طبق سنت نباشه، عبادت بکنید طبق راه روش پیامبر نباشه، درش اتباع نباشه، برباد میره. حالا احسن العمل چیه؟ این که 2 تا حسن داشته باشه. یکی حسن اخلاص، حسن نیت، و یکی حسن پیروی و مطابقت. اگر کسی پشت به قبله نماز بخونه ولی دلش مخلص باشه، خدا ازش قبول نمیکنه. نیتش خالص باشه. چرا قبول نمیکنه؟ به خاطر که باید رو به قبله هم بیسته. قبله شرطه. کسی رو به قبله باشه اما ریاکار باشه، خالص نباشه، بازم قبول نمیشه. این حسن مطابقت داره اما حسن چه؟ نیت نداره.